دو هدف رو به نظر ما دشمن در جنگ نرم دنبال میکنه. حالا یک جنگ‌های آشکار نظامی و سخت و خشن هست، اونا خب حکم خودش رو داره، اما جنگ نرم مشکلتر علاج می شود و خطرناکتره، به یک معنا از جنگ سخت خطرناکتر هم هست. در این جنگ نرم دشمن دو حرکت رو انجام میده و دو هدف رو دنبال میکنه. یکی این است که این زنجیره تواصی به حق و به صبر رو قطع کنه، این یک. دوم این که حقایق رو وارونه نشان بده، که تبلیغات فراوانی هم دارن، حقایق عالم رو راحت به عکس به دروغ وارونه نشان بدن. اما اینکه تواصی به حق و صبر رو، رشته تواصی رو قطع کنن، جریان تواصی رو قطع کنن در بین مؤمنان، این چیز خطرناکی است. کاری کنن که مؤمنین به یکدیگر توصیه نکنن، همدیگر رو حفظ نکنن، به یکدیگر امید ندن. این اگر قطع این جریان، بریده شدن جریان تواصی اگر اتفاق بیفته در جامعه، این خیلی خطرناک. این موجب میشه که انسان ها احساس تنهایی کنند، احساس نومیدی کنند و اراده ها ضعیف بشه، امیدها کمرنگ بشه. اینه جرأت اقدام از دست بره. وقتی تواصی نبود این اتفاقات میفته و طبعا وقتی اینجور شد امیدها کم شد و جرأتها کم شد و اراده ها ضعیف شد، قهرن هدف های عالی و متعالی به تدریج از دسترس دور میشه و کمرنگ میشه و دست نیافتنی به نظر میرسه و به دست فراموشی سپرده میشه، که این افسران جنگ نرم ما نباید اجازه بدن این اتفاق بیفته. من یه وقتی گفتم جوانهای ما افسران جنگ نرم ما هستن. جوانها نباید اجازه بدن یه چنین اتفاقی بیفته و باید امید آفرینی کنند، باید توصیه به ایستادگی کنند، توصیه به تنبلی نکردن، توصیه به خسته نشدن. اینا کاری است که جوانهای ما که گفتیم افسران جنگ نرم هستن بر عهده دارن. البته امروز فضای مجازی فرصتی است برای این کار. حالا فضای مجازی رو دشمنان جور دیگه ازش استفاده میکنن، اما شما جوانهای عزیز اینجوری ازش استفاده کنید. این از فضای مجازی استفاده کنید برای امید آفرینی، برای توصیه به صبر، برای توصیه به حق، برای بصیرت آفرینی، برای توصیه به خسته نشدن، تنبلی نکردن، بیکار نموندن و اینها. خب این در مورد این کار اول دشمن که قطع زنجیره تواصی و حفاظت از یکدیگر است.